خب سلام مجدد. خیلی خوش اومدین به این جلسه آنلاینمون. خوشحالم که درس اه، اساطیر رو میتونیم با همدیگه بگذرونیم. امیدوارم که ویدیوی جلسه اول رو اه، تماشا کرده باشین و اجازه بدیم من حالا ببینم که صدای میکروفونم. خب الان احساس میکنم شاید صدا بهتر باشه چون من یکم والیومش هم افزایش دادم. امیدوارم که صدا خوب باشه. جلسه اولمون رو صحبت کردیم در مورد مثلا تعریف میث چیه، تفاوتش با افسانه و داستانهایی مثل فولکتیل و فیریتیل چیه، و امروز میخوایم که راجع به داستان خلقت با هم دیگه بحث کنیم. داستان خلقت توی کتاب ایدث همیلتون یه خیلی کوچولو تو چپتر اول بهش میپردازه، ولی خب یکم با جزئیات بیشتر در چپتر سوم بهش میپردازه. چپتر سوم فکر کنم اونجا که عنوان چپتر هم هست How the world and mankind were created. اما همونطور که بهتون گفتم بچه‌ها، یه مشکل ابتدای کتاب خانم همیلتون به نظر من اینه که داستان خلقت دنیا و آدم‌ها رو یکم دیرتر میاره. یعنی به جای اینکه اول راجبش بحث کنه، متاسفانه یکم چپتر سوم میاره و خب یه ذره جابجا میشه. به همین دلیل چون اصلا برامون مهمه که ببینیم این داستان خلقت دنیا، اصلا دنیا از کجا اومده و بعدش بریم سراغ این که خدایان کوه المپ کیا بودن، ارتباطشون با انسانها چطوری بود و غیره. در نتیجه حالا صرفا اینو میخوام بهتون بگم برای خودتون، اگه خواستین یه دوره‌ای بکنین مطالب امروز رو، من پاورپوینت جلسه رو براتون آپلود میکنم توی سایت که میتونین پاورپوینت رو بعدا نگاه کنین و از رو اون دوره کنین. اگر هم خواستین از رو کتاب دوره کنین، میتونین فصل سوم رو بخونین برای درس امروزمون و بعد برای درس هفته بعدمون که دیگه شروع میکنیم به یکم راجع به زئوس و سایر خدایان المپ صحبت میکنیم، میتونیم برگردین چپتر 1 رو بخونیم. پس لازم بود که این توضیح رو بدم. درس امروزمون بر مبنای چپتر 3 خانم همیلتون، اون چپتری که هست How the world and mankind were created، و بعد درس جلسه آیندهمون که دیگه راجع به زئوس، قدرت پیدا کردنش و سایر خدایان کوه المپه، میشه چپتر 1 The Gods که میتونین اون رو برای هفته بعد اونجا آماده کنین. Okay. So first of all, let me just ask you a very quick question and then we will start our second session. So just quickly write it in the chat section for me. Did you watch the video of the first session? And now, if I ask you questions, can you tell me the difference between a myth, a legend or saga, and fairy tale and folktale? Is that something that you can do? Because that's the most important message of the first video. So please, if you have seen the first video, please just tell me, yes, we have seen it in the chat section so that I feel comfortable going forward with the contents of session 2. It's okay, Said. Tell them not to worry. I'm recording the video. If they cannot connect to Adobe Connect, they can later watch the video, okay? Tell them not to worry about being absent or connection problems. They can continue trying to connect, but if they fail to do so, it's okay. They can watch the video later on. Yeah, I totally understand. I had the same problem a couple of days ago with one of my other classes too. Unfortunately, they are updating eCent as we speak. They are increasing the bandwidth. And so probably from next week, more and more students can join us. However, if the problem still exists, I will send you another link on
Skype, or maybe there's also another website called Skyroom. If the problem persists, if we still have the problem next week, I promise we will move the class to either Skype or Skyrim so that more and more students can join us. Thank you, Said. Appreciate it. Okay, so خب بذاریم به صورت رندوم مثلا قبل از اینکه کلاس رو شروع کنیم میکروفون یه نفرتون رو فعال کنم. حالا دوست دارم کسی که داوطلبه، یه نفر که داوطلبه خودش حالا گزینه ریز هند رو بزنه که یکم با هم دیگه صحبت کنیم. خب آرش نجفی زاده. آرش الان میکروفون تو فعال کن، یه لحظه ما هم صحبت کنیم. سلام استاد. Hi Arash, how are you this morning? I'm fine. I'm doing fine. Great. And you're doing fine as well. Oh, thank you. I'm doing fine actually. Thanks. So Arash, did you watch the first video? Now can you tell me very quickly, like the difference between myth and legend? What's the difference between them? Yeah, I have watched it, and actually I watched it yesterday. Okay. Tell me what you remember. Tell me what you remember from the video. I remember most of it actually. Myth is a story, is a telling that talks about the relationship between gods and humanity and humans. Very good. Basically, I believe in Greek mythology. Yeah. But legend is legend has a root in history, and possibly it is inspired by true events that has happened in the past. Exactly. Okay, very good, Arash. You're absolutely right. Very good. So my next question to you is a personal question. Have you ever read about mythology before, like about Greek, Roman, or maybe even Norse mythology before this course? To answer your question, I haven't read actually, but I'm familiar with some of them through comic books. Okay, very good. That's cool. Very good. What kinds of comic books do you read? For example, in the DC universe, Wonder Woman, Zeus, Ares, all of these are related to Greek gods, I think. Yes, absolutely. Okay, very good. Very good. Great, Arash. Thank you. That's all I needed to ask. Thank you very much. You can now deactivate your microphone. I told you I think in our previous video, I told you that I want you to enjoy this course, okay? Don't worry about your final grade. Don't worry about like being absent, but just try to watch the videos, read the book, and try to enjoy the stories that this course can offer you. That's what I want you to do. So basically, what you have to do for this course is to read the chapters that I tell you before, listen to my lectures, and then if you have anything extra which you want to add to my discussions, feel free to raise your hand and talk with me and your classmates as well, so that we can enjoy these stories all over again. So my basic principle for this course is for you to enjoy reading these stories about these crazy gods and what they do to unfortunate human beings whom they come across. And so I'm not going to be like a strict professor for this course. I am indeed a very strict teacher for other courses which are essential, like Daromad, like Said. But for this course, I just want us to enjoy these stories together. So let's begin our story of creation. Now, I want another volunteer just to tell me what he or she might know about the creation of the universe in mythology. Does anybody have any opinion how the universe, how the world was created? If yes, please raise your hand so that we can talk. If not, I will continue telling you the story of how
this universe was created. So, any volunteers, any ideas about the creation of the universe? Yes, no. Okay, let's talk with Shagayek. Shagayek, thank you for volunteering. Uh, you can now activate your mic and talk with us. Yes, I just want to add that the universe was created through exploding stars. Okay. I just want to add this sentence. I don't know. Any other details? Like, do you have any other details, or that's just the sentence that you wanted to add? That was the sentences I want to add. Okay, thank you, Shaver. I appreciate it. It's okay. Thank you. Very good. So you can now deactivate your microphone so that we don't have unwanted noise in the class. So, okay, let's continue talking about the creation of story. Um, Very good. Very good. Uh, Look at the chat section. Well, one of your friends actually said something quite right. First, there was just chaos. So there is this element of chaos. And we will talk about chaos because chaos in Greek mythology means something, but chaos in Roman mythology means something else. Okay, very good. Very good. Um, Thank you, Miss John Dide. It was great. Yeah. First there was chaos. Um, یه سلام هم بکنم به بچه‌ای که تازه اومدن. ما هم درس رو شروع نکردیم. من خودم عمدن یکم کلاس رو کش دادم که ببینم بچه‌های بیشتری میان یا نه. بریم دیگه سراغ myth of creation و صحبت کنیم. Now, before I talk about the myth of creation, I have to tell you why it is important. Okay, very good, Negin. Yes, of course, Hanum Ibrahimi. First, there was nature, there was the universe, then the first titans were created, and then from the titans, we have the gods of the Greek mythology. Okay, very good, Said. Yeah, I agree with you. Now that's exactly what I want to talk about right now, what Said has written, that even philosophers do not know how the world was created. اما سوالی که من میخوام مطرح کنم راجع به دنیای خودمون نیست بچه ها. بله ما اصلا سرچشمه این دنیا برای فیلسوفا هم هنوز مشکل درکش. ما میخوایم ببینیم دنیای میثولوژی چطوری ساخته شد. پس این تفاوت رو الان یه بار میخوام قائل بشیم در مورد دنیای خودمون و دنیای اسطوره. پس ما راجع به خلقت دنیای خودمون صحبت نمی کنیم، هرچند بخش‌هایی از داستان‌های اساطیری ریشه در دنیای واقعی هم دارن، اما ما میخوایم راجع به دنیای اساطیر با هم دیگه صحبت کنیم. و دقیقا همون چیزی که سعید گفته، فیلسوفای خیلی معروفی هم دچار این دغدغه بودند. من اینجا براتون یکیشو فقط آوردم از آقای افلاطون که اصلا برای افلاطون هم سوال بوده و گفته که چون خیلی از بچه‌ها کلاسای قبلی که من این واحد رو داشتم میپرسن خب به ما چه ربطی داره، چرا اصلا ما باید بخونیم دنیای اینا از کجا اومده. دلیلی که باید بخونیم که دنیای اینا از کجا اومده اینه که خود فیلسوفای یونان هم براشون سوال بوده. Let's read this quote. This is a quotation from Plato. Plato says, now the whole of the heaven, or let us call it the universe or cosmos or whatever name you want to call it, we must first consider the question underlying every investigation which must be sought at the outset. میگه برای درک دنیا، برای درک میثولوژی، ما اول باید اون سوال بنیادینی که در ابتدای هر چیزی پرسیده میشه رو بررسی کنیم. چه سوالی؟ Has it always existed? آیا این دنیا همیشه از همون ازل وجود داشته؟ With no origin from generation.
یعنی تولدی نداشته، نقطه شروعی نداشته. همچین چیزی برای ما انسان ها درکش یکم سخته. یعنی چی؟ یه چیزی وجود داشته که همیشه وجود داشته، یعنی تولد نداشته بگیم قبل از اون زمان نبوده بعد به دنیا آمده. آقای افلاطون هم داره اینو میگه دنیای میثولوژی و این دنیا آیا چیزی بوده که همیشه وجود داشته؟ و یعنی چی؟ اینو ذهن انسانی ما درک نمیکنه. یعنی چی یه چیزی همیشه وجود داشته؟ باید نقطه شروعی داشته باشه یا نه؟ With no origin from generation or has it come into being؟ یا اینکه نه، به وجود اومده. Arising out of some beginning، از یک نقطه شروع به وجود اومده. So this question is really important for us. Not only for us, students of literature, it was also extremely significant for philosophers like Plato, because they wanted to know the beginnings of the universe. How did the universe come into existence? Okay, Said, I agree with you. You know, part of the myth-making process is for people to make sense of the world, a world which they cannot understand. So, I wanted to talk about Plato here because I just wanted to show you why this question is extremely important for us, because it was also important for philosophers. So that's why we are reading the myth of creation. Let me just tell you very quickly, right from the beginning, that there are so many different myths of creation. So many different myths. So, people in different cultures talk about different origins for the universe. Okay? So, we have Greek myths of creation, we have Roman myths of creation, we have Egyptian, Sumerian, Babylonian, Hebraic, even Persian, even Islamic stories of creation. And all of them believe that their story is true, right? So we have so many different types of creation. For example, let's just start with a simple example. We have a famous poet whose name is Homer. I'm sure you have heard of him. Now, for example, Homer, who was living in 800 BC, before Common Era, says that, okay, well, the origin of the universe were some creatures called Titans, called Oceanus and Tethys, and they are responsible for the origin of the gods. توی داستان سرایی های هومر، کتاب های هومر، ایلیاد و اودیسه، آقای هومر میگه اصلا خدایان یونان و اینا دنیاشون توسط دو تا تایتن ها موجودات عظیمی بودن که میشه گفت خدایان اولیه. مثلا یکیشون اوشیانس بوده، یکیشون تفیس. این دوتا نقطه شروع خدایان بودن. اما هومر هم به داستان خلقت نمیپردازه. تنها چیزی که ما از هومر داریم در مورد یونیورس، چون هومر راجع به خدایان میگه، خدایان از کجا اومدن، راجع به خلقت دنیا و یونیورس هیچی نمیگه. تنها چیزی که شما توی آثار هومر پیدا میکنین بچه‌ها اینه که هومر میگه که دنیا یک فلت دیسک بوده. یه سی دی رو در نظر بگیرین یا یه دیویدی، میگه یه چیز شبیه یه سی دی یا دیویدی فلته که حالا روی این سی دی یا دیویدی فلت این بالا رو نگاه کنین. من یه نقاشی براتون بکشم. میگه یه چیز اینطوری فلتی بوده که حالا یک گنبدی اینطوری روی اون دیسک کشیده شده. این گنبد هیون بوده. این تنها داستانی از داستان خلقت دنیا که شما توی کتابای هومر میتونین پیدا کنین. پس اگر هومر معروفترین نویسنده یونان باستان نمیتونه داستان خلقت رو به ما بگه، چاره چیه؟ این عکس هم ببینین. دیدن این عکس هم خالی از لطف نیست. این اون چیزیه که آقای هومر میگه که دنیای ما یه دیسک فلته. میبینین اینجا دیگه. حالا این شما اینو مثلا چاپ کنین بذارین رو میزتون، میشه اون حالتی که آقای هومر مد نظرش بوده. و میگه اون اوشیانس هم که مسئول به وجود اومدن خدایان بوده، خدای نمیدونم آبزیان و آبها و اینجور چیزا بوده، یه اقیانوسی بوده که اینطوری دور کل دنیا رو گرفته بچه‌ها.
این تصویریه که آقای هومر از دنیای ما داشته، یه چیز فلت که حالا یک گنبد مانند روش وجود داره که اون گنبد هیونه. این اون تصویریه که آقای هومر ارائه میده. ولی سوالمون چی بود؟ If Homer cannot tell us the story of Genesis, the story of the creation, who can tell us that story? In order to understand the story of creation, everyone, we have to talk about another famous writer in this period, Hesiod. آقای هزیود که تقریبا 100 سال بعد از هومر میزیسته، جز اولین کسایی، اینجا براتون نوشتم، خب این اسم معروفیه، باید حفظش کنیم. First, to give a literary expression to the story of how the universe, the gods, and the humankind were created. آقای هزیود اولین نویسنده‌ایه. حالا اسم کتاباش هم براتون پایین نوشتم به رنگ قرمز. Theogony, Works and Days. توی این دوتا کتاب آقای هزیود اولین ارتباط، یعنی اولین حالت ادبی و کتابی داستان خلقت این دنیای اساطیری رو با خدایان و انسانهای درونش به ما میگه بچه. پس آقای هزیود، این اسم رو به خاطر بسپاریم. و این اولین داستان خلقتیه که به ما رسیده. The earliest to survive. شاید قبل از اون کسای دیگه این نوشته باشن ولی نمونده، از بین رفته. اولین داستان خلقتی که از بین نرفته و به ما رسیده بچه ها چی بوده؟ کتاب‌های آقای هزیود بوده. حالا بریم که به خود کتابا نگاه بندازیم. این یکی از فلسفه های تدریس منه. انشالله واحدهای دیگر هم که با هم داشتیم خواهید دید. من خیلی علاقه ندارم برم کتابای دست دوم، یعنی کتابی که یه نویسنده دیگه اومده گفته هزیود چی میگه. اگه میخوای یه چیزی رو اصولی یاد بگیری برو خود کتاب هزیود رو بخون. ترجمه مدرن هم که ازش هست و این کاریه که امروز با هم دیگه انجام میدیم بچه‌ها. Okay, so the first thing is that, well, just keep in mind that in the time that Hesiod was living, Greek mythology was actually very popular. So even Hesiod believed in it. So that's the first thing I want you to know. Hesiod believed in mythology. That's why at the beginning of his book, on page 22 to 28, and later on 29 to 31, he actually confesses that he believes in the Greek mythology of creatures like Zeus, and of course his daughters, the Muses. Who were the Muses? میوزها کی بودن؟ میوزها 8 تا 9 تا دختر زئوس بودن که به اصطلاح پشتیبان و حامی هنرمندان بودن توی اون دوره. مثلا 4-5 نفرشون الهام بخش شاعران بودن، 2-3 نفرشون الهام بخش نمیدونم نمایشنامه نویسان بودن. پس میوزها دخترای زئوس، خدای خدایان بودن که میرفتن به کسایی که یه ذره استعداد حالا توی اینم باز خودش یک داستان اسطوره‌ایه، میرفتن به کسایی که یه ذوق نویسندگی کوچکی داشتند، چیکار میکردن؟ اینا رو بهشون الهام میبخشیدن که بشینن اثر بنویسن. Okay, let me read the questions. Have the myths been blended into religious beliefs? Yes, Said, I talked about this in the first video, that a lot of religions have actually been influenced by mythology, and you can actually find traces of Greek and Roman and Norse mythologies in some religions all around the world. So let's go back to my lecture. So in this section, you can see that Hesiod believes in Greek mythology. That's why he says that the muses came to me. میگه که من یه چوپان ساده بودم و اینا، بعد یهو میوزها دختران زئوس بر من نازل شدن، به من الهام بخشیدن که من بشینم و داستان خلقت رو بنویسم. In the next page, he says this is what Hesiod says in his book.
theogony. So in that book, Hesiod says, I asked the muses. This is what he asked them. Tell me how first gods, earth, rivers, the boundless sea, the shining stars, and the white heavens above came into being. So Hesiod asks the muses, the daughters of Zeus, to tell him how the universe was created. And then in this book, in Theogony, page 116 to 125, he tells us the answer that the muses told Hesiod. Let's read the answer. اول اون چیزی که خود هزیود نوشته رو براتون میخونم، اما یکم سخت شاید باشه. تو اسلاید بعدی توضیحش میدم براتون. پس اگه یکم سخت به نظر رسید نگران نباشید. تو اسلاید بعدی خودم کامل توضیح میدم. Verily یعنی بر اساس واقعیت و فلان و اینا. Very first of all, chaos came into being. But then, the wide-bosomed Gaia, secure foundation of all forever, and then dark Tartarus in the depth of the broad land, and Eros, the most beautiful of all the immortal gods, who loosens the limbs and overwhelms judgment and wise counsel in the breast of gods and all humans. From chaos, Erebus, the gloom of Tartarus, and black night came into being. But from night were born Ether, the upper atmosphere, and Day, whom night bore when she became pregnant after mingling in love with Erebus. So that's what the muses tell Hesiod. But let's unpack it because there's too much information, there are too many different names, and so it might be quite confusing for a person who's reading this for the first time. This is what he says. Let me explain it for you. Well, at first, the first thing which existed was chaos. chaos هیچ گونه خدا یا دیتی یا مثلا موجود آسمانی نبوده. بیشتر توی اسطوره شناسی یونان از کیاس به اسم یک خلأ یاد میکنن، void. پس اگر سوال امتحانی بهتون دادم که کیاس، حالا بهتون میگم توی روم چه معنی میده، امکان داره بهتون سوال بدم بگم تفاوت معنی کیاس توی اسطوره شناسی یونان و توی اسطوره شناسی روم چی بوده، باید بتونین توضیح بدیم. کیاس یعنی یک خلایی بوده، هیچ چی نبوده اونجا، خلأ. came into being. بعدش چی؟ next Gaia or Gaia به چند روش هم می نویسن G-A-I-A, G-A-E-A یا G-E که این هم معنی earth بوده and the others. So first there was chaos, then it was Gaia or Gaia, and then everything else, everything else came out of chaos. یعنی همه از اون خلأ به وجود اومدن، از chaos. From chaos چیزای دیگه به وجود اومدن مثل اریباس و دارک نایت و اینا. چه چیزایی به وجود اومده بودن از این کیاس؟ تارتارس یه نقطه تاریکیه در مرکز زمین، یعنی اون گیا به وجود اومد که خود زمینه، بعد اون نقطه تاریک هسته مرکزی زمین تارتارس به وجود میاد. حالا ببینید این یونانیا حتی برای دارکنس، برای تاریکیه، اونا حتی تاریکی رو هم یک موجود میدیدن بچه‌ها. یعنی میگفتن خب ببینید تو ذهن ساده اونا اینطوری نبود که بگیم چون نور خورشید به مرکز زمین نمیرسه تاریکه. میگفتن نه، مرکز زمین تاریکه چون موجودی به اسم تاریکی اونجاست. پس خود مرکز زمین اسمش تارتارسه، ولی ایریباس اون تاریکی غمناکیه که کنار تارتارسه. یعنی ولی ایریباس هم یه فرده، مثلا یه موجودیه، اون تاریکی موجوده که حالا بعداً توی اسطوره شناسی یونان ایریباس و تارتارس یکی میشن، میگن هسته تاریک زمین. حالا اگه بخوایم نمودارش کنیم که یکم بهتر درکش کنیم، این حالت رخ میده. یک کیاس بوده اون بالای بالا، از کیاس اینا به وجود اومدن. تارتر، حالا بهتون میگم واقعیش چیه.
گایا، تارتارس، ایراس هم که خوندیم، ایریباس اون تاریکیه که حالا از اون تاریکی حالا شب هم دیگه به وجود میاد. بعد این وسط گایا و تارتارس یه معاشقه بینشون رخ میده و یورانوس که میشه همین دنیای ما و آسمان و فلان و ماونتنز و اینا به وجود میاد. یه معاشقه هم بین اریباس و نایت به وجود میاد که حالا دو تا موجود دی و اتر، یعنی حتی دی هم یک موجوده به وجود میاد. خب حالا یه نکته رو بهتون بگم که یکم فلاسفه رو دچار مشکل کرده. اینا میگن که توی داستان هزیود ما نمیدونیم وقتی کلمه نکست رو به کار میبره، ببینیم نکست رو به کار برده بود دن، میگه ما نمیدونیم اول کیاس به وجود اومده و بعدن از دل کیاس اونای دیگه به وجود اومدن یا نه. منظورشون بوده که گایا و تارتارس اینا در کنار کیاس به وجود اومدن، یعنی اینو در کنار هم. منظور از دن توالی زمانی نبوده، منظورشون بوده که اینو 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 این، ولی به جای اند گفته دن. که خب میگم این چیزیه که خیلی از فلاسفه بهش پرداختن، ولی ما میگیم نه، ما این ورژن رو قبول داریم که اول کیاس بوده، بعد از کیاس و از دل کیاس اونای دیگه وجود اومدن. حالا احتمال داره این سوال براتون پیش بیاد که خب ما الان گایا و تارتاروس و ایریباس و نایت و اینا، خب اینا همشون اومدن چیکار کردن؟ بچه دار شدن. این وسط چرا سر ایراس بدون کلاه مونده؟ یعنی این ایراس بیچاره چه گناهی کرده که اون وسط تک و تنها باشه؟ کسی میدونه ایراس یعنی چی؟ و اگه میدونین تو قسمت چت برام بنویسید قبل از اینکه خودم توضیح بدم که چرا سر ایراس بیکلا مونده. اونا همشون معشوقه دارن ولی ایراس اون وسط تک و تنها یک آدم تکبر مغرور بوده. خب توضیح بدم براتون. ایراس چرا سرش بدون کلاه مونده؟ چون ایراس اگه بخوایم معنی کنیم، خب ببینیم معنیش چیه. ما گفتیم گایا یعنی زمین، تارتارس و اینا به چه معنی هستن، اما ایراس به چه معنیه؟ Very good. Well, Eros was the god of love, and so he was the power. So Eros was the power of love, so that Gaia and Tartarus and Erebus, for example, Gaia and Erebus could find lovers. So Eros که حالا توی روم بهش میگن کیوپید، داستان کیوپید هم که احتمالا خوندین. کیوپید یه باز موجودیه که میگفتن یه دونه چی داره؟ یه دونه تیر و کمون داره. بعد این تیر و کمان ها تیرش آغشته به پوشن یا اون ماده عشقه. داستان اساطیری عشق از کجا میاد بچه ها؟ میگن که کسی که عاشق میشه، آقای کیوپید میره یکی از این تیرهای عشقش رو به سمت قلبش پرت میکنه و این تیر وقتی که به قلب طرف میزنه طرف عاشق میشه. اگر هم دیده باشین احتمالاً تو نقاشی‌های بچگیتون خودتون هم میکشیدین. ما معمولا یه دونه قلب میکشیدیم که حالا یه تیری هم از وسطش مثلا رد شده بود. این اون داستان اساطیریه که از داستان کیوپید میاد. خب حالا گفتیم ایراس چیه؟ ایراس یک قدرت عشق بوده که باعث می شده کسای دیگه عاشق هم بشن و به صورت جفت معاشقه کنن و بچه های دیگه و دنیا رو به وجود بیارن. پس بر اساس این داستان هزیود، so based on this story, Hesiod believes that, well, Hesiod says that the muses told him that first there was chaos. Out of chaos came other creatures like Gaia and Tartarus. But Gaia and Tartarus could not have any children unless Eros did something. And Eros actually did something. Eros was the potion of love, and so he made them fall in love. He made them procreate, fall in love, and try to have descendants.
try to have children. Okay? So this Eros in Roman mythology is called Cupid, and it is very significant. So Eros is a very, very important, uh, very important power in Greek mythology. So this is the story that Hesiod tells us about the creation of the universe and the earliest creatures, which are all nature. Now, there is another creation, myth of creation, which can be found in a book called Birds. Birds was actually a comedy written by a playwright called Aristophanes. توی درآمدی بر ادبیات دو بچه احتمالاً در مورد حالا بهم بگین که گذروندین یا نه، درآمدی بر ادبیات دو رو گذروندین یا این ترم میخواین بگذرونین. نگذروندین. اوکی. انشالله بعدا میگذرونین. ببینید جواب پس شما تازه این ترم درآمدی بر ادبیات یک دارید. خب جواب محمد امین رو بدم. ایراس ما میگیم خیلی از اینا رو ما اول به عنوان یک موجود میپنداریم. خب توی یونان باستان یعنی همزمان خودشون یه موجودن، بعد یه نیروی قوی هم دارن دیگه، مثل گایا زمینه، ولی زمین رو به عنوان یک موجود میپنداریم و همزمان نماد باروری هم هست. نماد چی؟ مادر ارث اون هم هستش. ایراس هم به این صورته که حالا یک موجوده، شاید خودش هم یه سری کارا کرده، حالا بهش میپردازیم در ادامه. اما در نهایت اونو برای نیروی عشقش میشناسیم که حالا ارتش خودش رو، یه موجودات کوچولو رو میفرسته که مردمان رو عاشق هم بکنه. حالا توی درآمدی بر ادبیات دو راجع به ریشه های دراما خواهید خوند. ما دراما که از یونان باستان میگیم به شدت تاثیر گرفته از میثولوژیه، اما بیشتر تراژدی نویس ها، یعنی تراژدی نویس های اون دوره هستن که تحت تاثیر میثولوژی قرار میگیرن. تراژدی نویس هایی مثل سوفوکلیز که خب یه سری از مهمترین تراژدی های اون دوره رو نوشتن. اینو چرا بهتون گفتم؟ به این دلیل که ما معمولا وقتی میگیم اسطوره شناسی و نمایشنامه، همه ذهنشون میره سمت تراژدی نویسان اون دوره، اما نباید از این ایده هم غافل شد که کمدی نویس های اون دوره هم به شدت علاقه داشتن به اسطوره و مثال بارزش هم میشه نمایشنامه پرندگان که آقای آریستوفانیز نوشته. حالا بریم بخونیم ببینیم توی این نمایشنامه و بر اساس نظرات آقای آریستوفانیز چه اتفاقی افتاده و اصلا چرا اسمشو گذاشته Birds. So this is what Aristophanes tells us. So Hesiod is over. Hesiod is finished. Now let's talk about Aristophanes. Hesiod says, well, there was chaos, there was night, black Erebus, and the broad Tartarus were first. But then Gaia and Earth, the lower atmosphere, and Uranus did not exist. In the vast hollows of Erebus, حالا میگه چی؟ میگه توی اون Erebus، همون تاریکیه. First of all, black-winged night alone brought forth an egg. میگه night یه تخم گذاشت. From which Eros, the desirable, burst forth like a swift whirlwind. که از اون تخمی که آقای حالا یا خانم نایت گذاشته، ایراس به دنیا اومده. ایراس همون نیروی عشقه. حالا ایراس که به دنیا میاد، چون باز ایراس نماد عشقه، ایراس میاد میگه خب من چیکار کنم؟ بذار من این تارتارس و کیاس رو عاشق هم کنم. تارتارس و کیاس رو عاشق هم میکنه و در نتیجه از ازدواج اینا با هم دیگه اولین پرندگان دنیا به وجود میاد و به این دلیله که اسم نمایشنامه رو گذاشته Birds. Now, also Aristophanes tells us that there was no trace of immortals before Eros caused all things to mingle. So what Aristophanes tells us is again the significance and the importance of Eros.
Eros was love. And before love was created, before all creatures were forced because of Eros to mingle, to procreate, که تولید مثل کنن, there was no immortals. هیچ گونه موجودات ایمورتال یعنی همون انسان ها وجود نداشتن. پس یعنی نیاز بوده که توی این یونیورس نیروی عشق به وجود بیاد که جفت های موجودات با همدیگه معاشقه کنن و از دل اینها موجودات دیگه و در نهایت انسان ها به وجود بیان. اوکی؟ خب این هم از داستان اریستوفانیز. اما بریم ببینیم که هم معنی و مترادف داستان خلقت توی روم چی میشه. شما اسم درسمون هم چیه؟ اساطیر روم و یونان. If we want to get the full picture of the creation story according to a Roman writer, there is no one better than Ovid, the famous Roman poet who wrote like 700 years after Hesiod. Okay, so in order to understand the Roman myth of creation, you have to read a very famous book by Ovid called Metamorphoses. It's not Metamorphosis because it's not just one change, it's Metamorphoses because Ovid talks about all of the changes that happened in the universe. Metamorphosis یعنی تغییر بنیادی. اما اوید فقط راجع به یه تغییر نیست، پس اسم کتابش یک اسم جمعه، راجع به تغییرات بنیادین دنیا صحبت میکنه. So he talks about, Ovid talks about the story of the Genesis. But there are striking differences between what Hesiod tells us and between what Ovid tells us. Now, this is what I told you. If you remember, I told you that the word chaos is absolutely different in Roman mythology compared with the Greek version. Now, according to Ovid, well, yes, there was chaos at the beginning, but chaos was not a void in Roman mythology. However, chaos was actually a mass of elements. میگه عناصر دنیا. عناصر دنیا مثل چی؟ مثل چه میدونم آهن و آب و فلان و اینا. یعنی میگه اینا وجود داشته. عناصر موجود یعنی اون مواد لازم برای پخت و پز دنیا وجود داشته، ولی اینا نظم خاصی نداشتن. پس از صفر به وجود نیومدن. توی گریک میثولوژی ما میگیم از صفر به وجود اومده، از هیچی به وجود اومده. ولی میگه که آقای اوید میگه نه، مثل یه دیگ آشپزی بوده که مواد خام توش بوده، حالا باید یک آشپز ماهر میومده و این اینگریدینت ها رو به اصطلاح میشسته، قاچ میکرده، ادویه بهشون میداده که یک غذای خوشمزه‌ای بپزه به اسم دنیا و یونیورس. پس از دید آقای اوید از هیچی به وجود نیومده دنیا. There were the elements. Elements were there. And then we have a God. Ovid does not include a name for that God. اوید اسم این خدا رو نمیاره. میگه اصلا یه خدای اولیه‌ای وجود داشته یا حالا نیچر. چون میگم اسمی ازش نمیاره، ما نمیدونیم اینو به عنوان یک موجود بپنداریم یا نه. خود طبیعت ordered the universe یا formed the order of the universe. پس میگم اون استعاره آشپز رو که براتون گفتم در ذهنتون باشه. اوید اینطوری میگه همه مواد اولیه خریداری شده بود، آماده شده بود، روی کانتر آشپزخونه بود. بعد یک نیروی طبیعی یا ماورایی یا یک خدای بینامی یا آشپزی اومد و دنیا رو درست کرد و اون غذا رو درست کرد. That's what Ovid tells us. And we have a famous picture. Now this famous picture, let's just look at it. This is a picture, this is a painting of course by William Blake. اسم ویلیام بلیک هم احتمالاً نشنیدین، ولی یکی از معروفترین شاعرای دوره پوئت بود و پینتر
که توی دوره رمانتیک in the romantic period کدوم قرن؟ قرن 19 یه شاعر و نویسنده و نقاش خیلی معروف بود که برای اکثر کتابای خودش هم نقاشی رو همراه میکرد با متن. آقای بلیک خب به این بحث یونیورس اینا خیلی علاقه داشت. این نقاشی رو کشیده برای تصویرسازی از خدای اوید. یعنی میگه که خدای اوید این بود، اومد نمیدونم با پرگار و نقاله و نمیدونم فلان و اینا اندازه گرفت، مواد اولیه هم که موجود بودن، بعد دنیا رو ساخت. So this is a very famous painting by William Blake which kind of visualizes Ovid's story. It was this God, this unnamed God, this unknown God who created the order of the world in the first place, everyone. So that's the story. That's the story that Ovid tells us. خب حالا میخوایم برگردیم به هزیود، ادامه داستانمون، برسیم به خدایان و انسانها که اونا از کجا اومدن. اما قبلش احتمالاً صحبت کردن من الان خستتون کرده باشه. یکی دو دقیقه بچه‌ها استراحت کنین. اگه میخوایم بریم یه لیوان آبی، چایی، چیزی بیارین خستگیتون در بره، منم یه ذره آب بخورم گلوم یکم صاف بشه، بعد برمیگردیم داستان خلقت خدایان و انسانها رو بهشون خواهیم پرداخت. یه استراحتی بکنیم. اگرم کسی سوالی چیزی داره تا اینجا، نکته گنگی براش وجود داره، میتونید توی قسمت چت بپرسین، یا اگه دوست دارین میتونین به صورت صوتی ریز هند رو بزنین تا میکروفونتون رو فعال کنم. و خواهش میکنم کمرو هم نباشید. کلاس من یه کلاس، یه فضای امنیه، نه کسی میتونه بهتون گیر بده، نه کسی میتونه بهتون اگه ترس از این دارین که شاید یه چیزی بگین یه نفر بخنده بهتون، هرچند مطمئنم اقل دوستای خوبی برای هم دیگه هستین که اینطوری نیستین، ولی میخوام که احساس امنیت کنین سر کلاس من، چون همچین چیزایی برای من خیلی مهمه و مطمئنم هیچ کسی به خودش اجازه نمیده که یه نفر دیگر رو ناراحت کنه. حالا یه استراحتی بکنیم تا بعدش کلاس رو یکی دو دقیقه دیگه ادامه بدیم. خب از اونجایی که کسی سوال نداره میخوایم داستان رو ادامه بدیم، ببینیم به کجا میرسه، که یکم سریعتر هم حالا کلاس رو تموم کنیم. شاید بعد از کلاس من باز کلاس داشته باشیم که بتونیم اونجا یه استراحت کاملتری انجام بدیم. So as I told you, let's continue with Eros again, because Eros is very important for us. Well, Eros was the force of love. And one of the things that Eros did, everyone, is that Eros forced everyone to become a couple. So Eros forced everyone to become a couple, okay? And then after that, these couples had, certain intimate relationships. The definition of what? Okay, Said, I don't get your answer. The definition of what? Do you mean the creatures like Gaia and Tartarus and all the other ones? Or do you mean the definition of mythology? Okay,
So let's just go back to the slides. You can later watch the video again. So some of these creatures actually have extra meaning. Some of them are just creatures, that's it. So we have chaos, which means void. There was a void, nothingness. Then after that came the earth or Gaia, okay? And then after Gaia, we have other ones, like for example, Tartarus. Tartarus is the depth of the world, the depth of the world. Then, of course, we have Erebus. Erebus is the darkness. Erebus is the darkness that exists in the center of the world. Okay? So, those are the creatures that exist in Greek mythology. Other ones are just creatures. They don't have any special meanings. دیگه برای بقیهشون خیلی مثلا اتر هم که توی جاهای دیگه به ایر گفته میشه اتمسفر. اون اتمسفری که ساخته شده که ما بتونیم توش نفس بکشیم به اصطلاح. ولی دیگه بقیهشون ایراس هم که همون چیز بود دیگه love. یورینس هم که میشد sky. پانتوس هم که یک creature بود. So these are the definitions. Gaia, the earth. Tartarus, the depth of the earth. Eros is love. Erebus is the darkness. Then, of course, we have night. We have ether or the atmosphere. We have day. We have Pontus. We have mountains. And we have the sky. Okay? So these are the meanings of the creatures that exist in Greek mythology. Now, as I was telling you, when chaos created Gaia, and then Eros was also created. You're welcome, Say. Eros tried to find couples and tried to make them procreate. Now, in some versions, like for example in Aristophanes, Gaia and Tartarus like do procreate, do some procreation. In some versions, Gaia sleeps with, just to make it simple, Gaia sleeps with Tartarus. But in some other versions, something else happens. So, in the story of Hesiod, in the book Theogony, Gaia, who is Mother Earth, creates Uranus, the sky. So Gaia creates the sky to protect herself. یعنی گایا میاد آسمون رو میسازه که این آسمون مثل یک لایه محافظ روی زمین قرار بگیره. گایا گفتیم زمینه. توی این داستان گایا میاد یورینس رو میسازه که همون اسکایه. اینم به خاطر خودش میسازه. میگه که از من محافظت کنه. Okay? And a secure home for that. Then they try to create. So Uranus is equal to Gaia. یعنی یورینسی که ساخته میشه ارزشی به اندازه خود گایا داره. But then after that we have so many other things who are created after the creation of Uranus. بین این دوتا یه عهدی بسته میشه بین گایا و یورینس که از کنارش چیزهای دیگه در دنیا ساخته میشه like mountain ranges. Like for example, different kinds of creatures like the sea nymphs. اون نیمف هایی که توی رودخونه گادس های رودخونه ها اینا رو زندگی میکنن که در نمیدونم روی تپه ها و کوه ها و درون دره ها زندگی میکنن. حالا پانتس که گفتم کریچره چند اسلاید پیش بهتون گفتم معنای خاصی نداره. سیگنیفیکنسش چیه؟ سیگنیفیکنسش دقیقا همون بیمزه بودن و بیمعنی بودنشه. یعنی پانتس به این دلیل میگیم صرفا یه موجود بیخاصیت و بیمعنی و فلان و ایناست. توی داستان خود هزیود به این دلیل این اسم براش انتخاب شده چون نماد عدم باروری و اینجور چیزا بوده. یعنی یه موجود بیخاصیت، نماد the barren deep که حالا هر چقدر تلاش میکنه چون لم یزرعه هیچ چیزی روش رشد نخواهد کرد. Okay? So
So these are all of the creatures that we have. Now you know the meaning of all of them. So چرا حالا پانتس انقدر موجود بدبختیه؟ یعنی به عنوان زمینی در نظر گرفته میشه که هیچی ازش به وجود نمیاد، لم یزرعه. چون پانتس، حالا اگه بخوایم باز خیلی سادهش رو توضیح بدیم، زاده گایا بوده بدون عشق. یعنی گایا بدون عاشق شدن، بدون معاشقه، بدون به اصطلاح همخوابگی با یک موجود دیگه اینو به وجود آورده و به همین دلیل پانتس موجود یک نماد بیخاصیتیه. یعنی چیزی که چیزی روش پشت نمیکنه، هر چقدر ریجینگ صرف داشته باشه، هر چقدر روی صورت عصبانی بشه و نمیدونم پرخاشگری کنه، ته تهش یک موجود بیخاصیته. و دلیلش هم اینه که گایا بدون عشق این رو به وجود آورده. So that's the story in Hesiod, okay? So we have the sacred marriage of Uranus, Sky, and Gaia. And then in this marriage, we have some creatures, like for example, the mountain ranges, the nymphs. But then Gaia also gives birth to Pontus, and that Pontus is a barren, deep down in the earth, which cannot really grow anything. Okay, let me see what Arash has to say. Arash, your mic is already activated. What did you want to say? Sorry, Professor. I wanted to ask, is Pontus the child of Gaia and Uranus? No. Gaia. Yeah, with no love and with no, let's say, intercourse. همخوابگی وجود نداشته. Okay? Without the sweet union of love. یعنی هیچ یونینی بین گایا و یورانوس رخ نداده. پانتس همینطوری به وجود اومده از خود خانم گایا. Okay, so let's continue. Now, حالا این قسمت رو دیگه مستقیم از کتاب چیز براتون کپی کردم، چون زیاد بود دیگه کپی پیست ندادم، یه عکس گرفتم از کتاب آقای هزیود. اینجا قشنگ توضیح میده که از همخوابگی گایا و یورانوس چیا به وجود اومدن. اوکی؟ دقیقاً دیگه بهتون میگه چیا به وجود اومدن. So, Gaia lay with Uranus. اینا با هم همخوابه بودن. And bore the Oceanus and the Titans. پس اون تایتن ها بر اساس هزیود، تایتن ها میگم اون به اصطلاح خدایان اولیه بودن قبل از اینکه زئوس و باقی خدایان وجود بیاد. خدایان اولیه از معاشقه گایا و یورانوس به وجود اومدن. اوکی؟ اسمشون چون یه 12 تا ما تایتن داشتیم تقریبا. اسمشون هم که اینجا براتون نوشتم، حالا تو اسلاید بعدی هم باز بهش خواهم پرداخت، ولی اسمشون اینجاست دیگه، اینجا. And then after that, we have other creatures as well. So we have, for example, Cyclops, اون موجودات تکچشمی که توی داستان اودیسه بهش خواهیم پرداخت. بچهای دیگه هم داشتن، حالا بچهای دیگه کاتس، نمیدونم گایس و غیره. اما میخوام بگم که اصلی ترین آفسپرینگ ها یا والدین ازدواج گایا و یورانوس همون تایتن ها و سایکلاپ ها و چیا بودن؟ این سه تا بچه بودن. چه اتفاقی رخ میده بچه ها؟ Eros again appears. So again we have Eros. And then Eros tries to connect. Now we have 12, as I told you, we have 12 titans. 6 of them are male, 6 of them are female. Eros again tries to find and create love between the titans. این ایراس دست بردار نبوده، اصلا براش مهم نبوده اینا برای خواهر برادرن یه جوری. گفته که well we have 12 titans, 6 of them are male, 6 of them are female. Let me find love between them. Let me create love between them.
Now, I'm not going to talk about all of these couples because it takes a lot of time. In fact, I'm only going to focus on the love relationship between two important titans. Okay? So, as we said, let's just review. Let's just review what we said so far. So, we have Gaia, the earth, and we have Uranus, the sky. Now, Gaia is the symbol of Mother Earth, which is a matriarchal concept. متریارکی یعنی زن سالاری به اصطلاح و توی جوامع زن سالار خیلی روی این داستان مانور میدن. یعنی تحلیل های فیمینیستی، چون میخوایم تحلیلش هم کنیم دیگه، تحلیل های فیمینیستی این داستان خیلی برای فیمینیستا لذت بخشه، چون میگن خالق اولیه همین گایا بوده. اصلا خود گایا اول اومده یورینس که نماد مرد هست رو به وجود اومده. یعنی میگه خود حتی مرده هم از گایا که مادر ارث به وجود اومده. حالا شما بیاین این تحلیل رو بچه‌ها مقایسه کنین با تحلیل های مثلا کریسچن یا تحلیل های مثلا اون مذهبی که مثلا مسیحیان دارن از خلقت آدم و حوا و اینا. توی شما کتاب جنسیس عهد عتیق بایبل رو که بخونین، اونجا میگه چی؟ میگه اول آدم زاده شد، بعد از گل مربوط به بخش دنده های قفسه سینه آدم حوا به وجود اومد. یعنی اونجا یک داستان پیتریارکال و مرد سالاره با تمرکز روی متن. نه، من کی گفتم رابطهشون لاولس بوده؟ من گفتم اینا با هم دیگه رابطه داشتن، از رابطه اینها چیزای دیگه‌ای به وجود اومده. تنها حالتی که گفتم لاولسه اینه که یه جایی گایا بدون اینکه همخوابگی بکنه با یورینس یه چیزی به اسم پانتس رو به دنیا آورده، بدون پدر به دنیا آمده. خب آره اینو حالا بحثمون از لاو شما به معنی عشقی که ما میپنداریم بهش نگاه نکنیم، فقط میگفته حالا بریم با هم دیگه یه ارتباطی با هم دیگه داشته باشیم. پس رشته افکارم میتریارکا یعنی ببینید یعنی فرهنگی که زن رو جایگاه والایی برای زن قائله، زن توش سرکوب نمیشه. یه کلمه داریم به اسم پیتریارکی، یعنی یک جامعه مرد سالار که مرد توی اون همه کار است. متضادش میشه میتریارکی، جامعه ای که زن توی اون همه کار است. حالا توی این داستان همونطور که گفتم اگه بخوایم مقایسه کنین، توی خیلی از داستانهای به وجود اومدن دنیا مرد بحث اصلیه و موجود اصلیه در خلقت. اما توی داستان اساطیری که هزیود داره میگه مادر ارث گایا که نماد فیمیله، اول یک به اصطلاح خدای میل میسازه، پس میگه حتی اون خدای میل هم من ساختم، از منه. اگه من نبودم اون اصلا وجود نداره. اگه من به اصطلاح اراده نمی کردم اون اصلا به وجود نمی اومد. So that's why this creation story is very important for feminists, because according to this story everything came from the female power. Now, but that's the story. That's the story I told you. That first there was Gaia, and then Gaia created sky, and then the earth and the sky had a love affair, had a relationship, so that the Titans were created. Okay? When the Titans were created, there were 12 Titans. And so Eros tried to make, so we have these Titans. Eros was a matchmaker. Eros was a matchmaker who was trying to find relationships for different people. Now, some of them had relationships with each other, but two of them are very important for us. I'm not going to talk about all of these couples. No, I'm only going to talk about Rhea and Cronus, because these are the ones who are important for us.
So, uh, all of these titans are, different aspects of nature. And so from this story از اینجا خلقت آدم ها و خدایان یونان شروع میشه بچه ها. یعنی من از اول کلاس دارم برای شما مقدمه چینی میکردم. Eros was the matchmaker. همون love، همون موجود love سعی میکرد دو نفر اینا رو به هم دیگه کانکت کنه، بگه آقا سینگل نباشین، بریم تو رابطه با هم. پس اگه بخوام خلاصش رو تا اینجا بگم قبل از اینکه بریم و دیگه داستان رو تموم کنیم، you're welcome. پس اول یه خلایی بوده و یه سری چیزا به وجود اومد مثل گایا. توی این داستان گایا که آقای هزیود میگه، گایا خودش میاد اسکای رو که میل بوده، که مذکر بوده، خلق میکنه. اینا با هم دیگه همخوابه میشن. 12 تا تایتن به وجود میاد. این 12 تا تایتن که به وجود میاد، باز ایراس میاد بین اینا میگه آقا دو نفر بریم با هم خوش باشیم. اینا همه دو نفر میرن با هم خوش هستن. دو تاشون که برای ما مهمه، ریا و کرونس هستن که بهتون میگم چرا مهمن. اما از اینجاست که آقای هزیود شروع میکنه و این داستان خلق یونیورس و نمیدونم خدایان و نیمه خدایان و مانسترز و موجودات تقریبا اسیری، یعنی موجودات آسمانی و همه اینا و در نهایت مورتالز، انسانها رو برای ما دیگه از اینجا توضیح میده. یعنی این مقدمه چینی آقای هزیود لازم بوده که حالا بگه دیگه انسانها و خدایان المپ و اینا از کجا اومدن. So, as I told you, these 12 titans had relationships. Two of them had an important relationship for us, Rhea and Cronus. Why? Cronus unites with his sister Rhea. So Cronus is the male sibling and Rhea is the female sibling. And from the relationship, from the love affair between these two creatures, we have some of the most important people in Greek mythology and gods in Greek mythology. We have Hestia, we have Demeter, we have Hera, Hades, like the god of the underworld, Poseidon, the god of the sea, and Zeus, and so many other children. So many other children. Now, the thing is, the most important thing is, Cronus was a very, very dangerous titan. And Cronus knew, because, well, he was a titan. Cronus was one of the earliest gods. He knew that one of his sons is going to kill him and is going to dethrone him. آقای کرونس چون خب خدا بود دیگه، حالا پیشگویی هم نسبت به آینده میتونست انجام بده. این مثلا خواب دیده بود، یه جورایی اینطوری بگیم، که یکی از بچه های خودش قراره اینو بکشه و اینو از اون جایگاه خداییش پایین بکشه و خودش بر منصب قدرت بشینه. در نتیجه کاری که آقای کرونس میکنه اینه که میره همه بچه های خودش رو میخوره. وایسین یه نقاشی نشونتون بدم. این نقاشی رو ببینید. این نقاشی رو آقای فرانسیسکو گویا، یکی از معروفترین نقاشان اسپانیا کشیده از داستان کرونس. کرونس البته توی اسطوره شناسی روم بهش میگن ساترن. سعید جان، داستان‌های اساطیری مثل سریال‌های ترکیه‌ایه، تقریباً همه با هم در ارتباطن. یعنی اگر در دنیای مدرن همچین چیزی می بود، این شبکه‌های ماهواره‌ای میتونستن مثلا سریال‌های 2000 قسمتی ازش درست کنن، چون این با اونه و اون با اون یکیه و این یکی باز با اینه. همه با هم در ارتباط بودن. حالا داستان زئوس رو هفته بعد خواهیم خوند. اما خب خیلی ها بودن، فقط این قضیه مختص زئوس نیست. زئوس با همه در ارتباط بوده، یعنی حتی با انسان ها. تمام خدایان رو منع کرده بود از ارتباط با مورتال ها، بعد خودش
مثلا عاشق یه انسانی میشد، چون نمیتونست چیز کنه خودش رو به شکل یه گاو یا به شکل یه قو در می آورد که بتونه باشون همخوابه بشه. پس این نقاشی رو ببینیم، این همون کرونسه که گفتم، اون تایتن معروفیه که گفتم که از ترس اینکه مبادا یکی از بچهای خودش بیاد اینو از بین ببره همه بچه‌هاشو میخورد. اما مادر، یعنی کی؟ ریا، یکی از بچه‌هاشو خیلی دوست داره. So Rhea loves one of her sons, Zeus. And so she tries to talk with Gaia, Mother Earth, and say that, come on, you're a mother. My husband, Cronus, is actually killing all of my children. And I love this one. So Gaia, please help me. You're a mother. I'm a mother. Please help me. And so Zeus survives. Zeus survives. And later on, of course, Zeus tries to kill Cronus. This is again from Hesiod. باز کل متن رو براتون آوردم به عنوان حسن ختام بخونیم با هم دیگه. خیلی متن جالبیه. ولی میخوام یه نفرتون برام بخونه. چون یکم یک قبل کلاس شما هم باز یک کلاسی داشتم، اونجا هم کلی صحبت کردم. یه نفرتون با صدای خوش میکروفونش رو فعال کنه، یه ریز هند بزنه، لطف کنه این قسمت رو برام بخونه. احساس میکنم همتون رفتین خوابیدین. خب یعنی لاگین کردین و بعد دیگه لپتاپ گذاشتین کنار و رفتین بخوابین. اشکال نداره، سر کلاس من اینطوری باشین ولی برای باقی اساتید اینطوری نباشین. خب باز دو نفر که از اول این کلاس هم حالا لطف داشتن، یکی آرش یکی نگین. نمیدونم حالا آرش اگه اجازه بدی از خانوما شروع کنیم. خانم ابراهیمی یکی دو پاراگراف اول رو بخون، بعد پاراگراف‌های بعدی رو میدم آرش بخونه. حتما. بخصوص فقط اگه جایی من غلط املایی داشتم اصلا نگران نباش. فقط یه لحظه من جواب سعید رو بدم. سعید، اودین توی نورس میثولوژیه. اودین یکی از کاراکترهای نورس میثولوژیه، اون توی ورژن نورسشه. خب نگیم بخون. Great Cronus followed his children as each one came from the womb to the knees of their holy mother, with the intent that no other of the illustrious descendants, descendants of Uranus should hold kingly power among the immortals. For he learned from G and starry Uranus that it was stated that he be overcome by his own child, and so he kept vigilant and هوشیار بود. Kept vigilant watch, and lying in wait he followed his children. A deep and lasting grief took hold of Rhea, and when she was about to bring forth Zeus, father of gods and men, then she interned her own parents, G and starry Uranus, to plan with her how she might bring forth her child in secret, and how the avenging آره یعنی انتقامجو، اون خشم انتقامجویانه پدرش. Yes. Avenging fury of her father Uranus and of her children, whom great Cronus of the crooked council followed, might exact vengeance. ازشون پرسید که اینایی که قورت داده swallowed، اینایی که قورت داده چطوری میشه انتقام گرفت از کرونس. And they readily heard their dear daughter and were persuaded, and they consoled her about all that was destined to happen concerning Cronus and his stout-hearted son. Yes. stout-hearted بخش چی میشه؟ یعنی اون
کسی که قلبش سنگیه، یعنی کسی که قراره پدرش رو بکشه. And they sent her to the town of Lictus in the rich land of Crete. When she was about to bring forth the youngest of her children, great Zeus. And wrath G received him from her in wide Crete to nourish and foster. مرسی نگین، خیلی عالی بود. پس میگه چی؟ میگه این رفت پیش همون گایا و اینا، بهشون گفت چیکار کنم؟ این هر چی به دنیا میارم هنوز به دنیا نیومده میخوره اینا رو. اینا هم گفتن حالا بیا اینجا اون زئوس رو به دنیا بیار، ما سعی میکنیم ازش مراقبت بکنیم. خب آرش هم داوطلب شده بود. آرش میکروفونتو فعال کن. مرسی نگین، میتونی میکروفونتو غیر فعال کنی. ادامهش رو برامون بخون آرش. Carrying him from Lictus, Gaia came first through the swift black night to Mount Styx, and taking him in her hands, she hid him in the deep cave in the depths of the holy earth on the thickly wooded mountain. And she wrapped up the great stone in incense covering and gave it to the son of Uranus, who at the time was the great ruler and king of the gods. Then he took it in his hand, poor wretch, and rammed it down his belly. He did not know in his heart that there was left behind in the stone place his son, unconquered and pitied, who was sweet to overcome him and drive him from power and rule among them. مرسی آرش جان، لطف کردی. بچه بهتون گفتم توی ویدیو اول اگه نگاه کرده باشین، گفتم این داستانی که حالا زئوس میره کرونس رو میکشه توی جزیره کریت بستگی داره چطور تحلیلش کنیم. یعنی بگیم نه یه چیز افسانه‌ای بوده، یه چیز اسطوره‌ای بوده، اصلا اتفاق نیفتاده. اما کسایی هم بودن، یادتونه نمیدونم توی ویدیو اگه با دقت گوش داده باشین گفتم یه سری فیلسوف اونجا بودن، یکیشون به اسم یوهمرس از اوناییه که میگه نه، داستان‌های اساطیری بر اساس اتفاقات واقعی نوشته شدن، حالا فقط یکم پیازداغش رو زیاد کردن. و اینجا آقای یوهمرس رفته گشته دیده واقعا توی جزیره کریت یه بچه‌ای بوده که با پدر خودش مبارزه کرده و اونو از تخت پادشاهی پایین کشیده و خودش بر مسند قدرت نشسته و میگه که این داستان اساطیری خلقت زئوس به نظر من بر اساس یک شخص واقعی بوده که حالا مثلا شاعرای اون دوره از جمله آقای مثلا هزیود اومدن یکم پیازداغش رو زیاد کردن که یکم مثلا حالت اساطیری بهش ببخشن. Okay, very good. The rationalists and the anti-rationalists. And so basically that's the story. تا اینجا کافیه برای جلسه امروزمون بچه‌ها، چون فقط میخواستم که اون تاریخ شناسی و تبار شناسی رو شما یاد بگیریم که اول از اون خلق چطوری یه چیزی به وجود اومده به اسم مادر ارث، بعد مادر ارث چطوری میل گاد رو به وجود آورده، بعد اینا چطوری با هم دیگه تایتن ها رو به وجود آوردن، بعد چطور از تایتن ها حالا زئوس و سایر خدایان. انشالله جلسه آینده دیگه شروع میکنیم راجع به داستان خود زئوس با هم دیگه صحبت میکنیم. همونطور که گفتم داستان مربوط به فصل اول کتاب خانم همیلتونه. شروع میکنیم ببینیم که زئوس چطوری به وجود اومد، چطوری به قدرت رسید، بعد باقی خداهای یونان اسمشون چیه، فقط خیلی خلاصه راجع به اسمشون و معنی اسمشون صحبت میکنیم تا انشالله از جلسه بعدترش دیگه دونه دونه داستانهای این خدایان یونان و روم رو بررسی کنیم که در طول عمرشون چه حرکات حالا خوب و بدی انجام دادن. خب مرسی بچه ها از اینکه اومدین کلاس آنلاینمون. امیدوارم که داستان جذابی بوده باشه براتون. من فایل ویدیویی حالا ویدیوی جلسه امروز رو در کنار پاورپوینت فایل پاورپوینت رو براتون آپلود میکنم توی سایت. خودتون اگه میخواین دوره کنین چپتر 3 رو بخونین برای داستان امروز، ولی برای هفته آینده بچه‌ها چپتر 1 کتاب خانم همیلتون رو بخونین. پس برای هفته آینده چپتر 1 خانم همیلتون رو مطالعه کنین، بعد ان شاءالله راجع به
زئوس و باقی خدایان صحبت خواهیم کرد. یه نفرتون هم سوال پرسیده بود که there was no father heaven in the story the one who imprisoned his sons. بستگی داره خانم جان دیده، بستگی داره به اینکه کدوم ورژن رو بخونیم. ما میگم ورژن های مختلفی از داستان خلقت رو داریم. ورژنی که من خواستم باهاتون کار کنم ورژن یونانی اصیلشه. ما معتبرتر از هزیود نداریم و همین دلیل سعی کردیم و حتی دیدین خودتون من خیلی خلاصه به اریستوفانیس اشاره کردم، چون منبع اصلی و موثق، منبعی که دنیای آکادمیک بهش اعتماد داره همون کتاب هزیوده. مرسی بچه‌ها، روزتون بخیر. خواهش میکنم ایشالله ویدیو پاورپوینت اینا رو تا یه نیم ساعت دیگه براتون آپلود میکنم و انشالله هفته آینده دوباره همدیگه رو خواهیم دید. میخوام کمرو نباشین، یعنی یکم بیشتر داوطلب بشین. حتی اگه داستان رو هم نخوندیم بیاین صحبت کنیم که چه داستان لذت بخش بود نبود. انقدر سر کلاس ساکت نشینیم. من بچه‌هایی رو دوست دارم که بیشتر پر جنب و جوش باشن. روزتون بخیر باشه بچه‌ها و خدا نگهدار. روزتون بخیر.